চ্যানেলে মারা সাবস্ক্রাইব করেন বারাই সেনফাই অনলাইন আলামাই জাম্বুরা ক্লিক করেন। السلام علیکم ورحمت الله و برکاته. دوستایم کتی شما حاضر هستم از طرف السعید قرات اکیڈمی. آلی ما و شما شروع میکنم قاعده نورانی تجویدی. اولین گپ ای است که اینجا کی کدام حروفا نوشته است از الف تا بیا نام ای حروف تهجی است. ای کی از 29 دانه است. چه رقم کی در انگلیسی A B C تا به Z ای حروفات 26 دانه است. نامشان الفبت است. اینمی رقم در اینجا از الف تا به یا ای کی از حروف تهجی است او ای 29 دانه است. دوستایم اینجا کی از ای بنیاد است. بنیاد که مضبوط نباشه باز پیش رفتن مشکل میشه. شما بنیادتان پخته کو، در اینجا تلفظتان درست کو، باز پیش رفتن بسیار آسان و سهولت میشه. اولا ما و شما مشق میکنیم در اعوذ بالله. اولا اعوذ بالله را مشق میکنیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحیم. اول شروع میکنیم، آل مشق شروع میکنیم. پیش از ای چند بسیار ضروری گپا را خوب یاد کو. اولا اینجا کی کدام تختی است. تختی نمبر 1 نام ای مفردات است. مفردات جمع مفرد است. معنای مفرد تنها. اینجا ای حروفات تنها آمده، به ای خاطر اینجا نامشان مفردات نوشته شده. دوم گپ ای را یاد کو که اینجا کی کدام حروف سبز رنگ داره، علامه ای است. معنای سبز رنگ ای است که ای پر ادا میشه. نام ای حروف مستعلیه است. حروف مستعلیه کلشان 8 دانه است. اول خا، دوم را، او سوم صاد، چهارم ضاد، پنجم غین، باز قا، قاف، وا، را. این حروف مستعلی است. ای پر خوانده میشه. آلی ما و شما شروع میکنم از الف. الف، الف، با، با، فا، جیم، حا، خا، دال، ذال، را. تا به اینجا بس است. دو خط شما خوب تکرار کو. بازم که مشکل باشه شما باز در کامنت نوشته کو، انشاءالله مشکلتان حل میشه. در آخر از شما 2% میکنیم جوابشان. شما باز در کامنت نوشته کو. اول پرسان ای از دوستایم که حروف تهجی چند دانه است. در ریکارد پیش گفتم که چند دانه است. ای شما در کامنت نوشته کو جواب ای. دوم پرسان ای است که معنای مفردات چی است. معنای مفردات چی است. ای در کامنت نوشته کو. اور دیگر کدام مشکل باشه
در کمنٹ باز نوشته کو انشاءالله العزیز مشکلتان حل میشه. تا و مجلس دیگر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.